من نمیخوام باهات حرف بزنم. اما من میخوام. حتی میخوام عقلتو سر جاش بیارم. شوهرتو دنبال من رو انداختی؟ داره پشت سرم حرف میزنه. اون هیچ کاری نکرده. همون جوری که واقعا هستی همونو به همه گفته. خیلی زبونت دراز شده ها؟ خرم لطفاً منو راحت بذار. نه منم ببینم چقدر میتونی صداتو بالا ببری. اگه من صدامو بالا ببرم چی؟ خرم من هیچی نمیدونم. حمزه هر چی دیده همونو گفته. حالا اگه من چیزایی رو که دیدم بگم چی؟ اون لحظات، اون خاطرات، اون خنده ها، اون گریه ها، من هیچی رو فراموش نکردم. همه چی یادمه. و اون شوهرت داره منو امتحان میکنه. عیبای منو در آورده. یکی بره بهش بگه که زنش چه ایرادایی داره. آره یواشتر بگو خرم، یکی میشنوه. خب بذار بشنون. من میگم داشتی پشت سر سمین نامزد من حرف میزدی. همون جوری که شوهرت پشت من حرف میزنه. حمزه، خرم داشت توضیح میداد. میگفت که من بدون فهمیدن اینکه داستان چی بوده دارم قضاوتش میکنم. مگه هنوزم چیزی برای توضیح دادن مونده؟ آره خب راستش. اما من علاقه‌ای ندارم. ممنون که اومدی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.